مقام در دوران تحصیل خیلی تحمل کرد، از جهت فقر، از جهت نداری، جهت غربت و از جهت زخم زبان، ولی مقاومت کرد، اهمیت نداد، دلسرد نشد، توکل به خدا داشت، هدف داشت. هدف خدمت به دین و مذهب بود، هدف به ریاست نبود، هدفشون مرجعیت نبود. خداوند متعال برای این صبر و تحمل و این هدف مقدس پاداشش را در این دنیا قبل از آن دنیا داد. ما در مذهب شیعه عقیده داریم تمام کارهای ما آثار وضعی دارد. اگر کار خوب بکنیم، اگر در مقابل بلیات صبر بکنیم، خدا پاداش را در این دنیا میدهد قبل از آن دنیا. و نمونه بارز این پاداش و کمترین پاداش همین مقام علمی آیت الله العظمی فیاض است که همه اقوام از عجم و عرب با آن افتخار می کنند. این باید یک الگو باشد برای ماها. باید درس بگیریم که آقای فیاض چطور آقای فیاض شد، چه کار کرد که به این مقام رسید. این را باید به جوانان ما منتقل کنیم. این را باید الگو قرار بدهیم برای جوانان ما که اگر شماها هم این راه را که آیت الله العظمی فیاض پیمود بپیمایید، به این مقام خواهید رسید. البته شرطش نیست که الا در رشته طلبگی، در تمام رشته ها، در رشته های علوم انسانی و دیگر رشته ها اگر زحمت بکشن جانفشانی بکنن به نتیجه مطلوب خواهند رسید. امیدوارم توانسته باشم گوشه کوچکی از خدماتی که این مرد بزرگ برای مذهب و دین ما ارائه کرده و می کند را خدمت برادران عزیز عرض کرده باشم. در خاتمه بازم تأکید می کنم برادران عزیز، کشورتان محتاج شماست. کشورتان دست نیاز را به طرف خیرین دراز کرده است. و الحمدلله قدم‌های بزرگی را هم بنیاد آقا در افغانستان برداشته است. همین روزا شروع به توزیع کمک‌های زمستانی که شامل زغال سنگ، پتو و آرد و برنج و روغن است برای 50,000 در مرحله اول 50,000 خانوار برای مرحله اول در نظر گرفته شده است که به تدریج در حال توزیع این کمک‌ها می باشند. و پروژه بزرگی که در نظر داریم در افغانستان و در شهر کابل آن را اجرایی کنیم، پروژه ساخت بیمارستان حداقل 200 تخت خواب است. شاید تا 250 الی 300 تخت خواب هم برسد.
زمینش وسیع است، زمینش 14,500 متر مربع، واقع در شهرک حاج نبی، موقعیت خیلی خوب که 4 طرفش خیابان است و بنا داریم انشاءالله در کنار این بیمارستان دانشکده پزشکی هم ساخته شود تا از خدمات این بیمارستان برای این دانشکده پزشکی هم استفاده شود. و در مرحله اول برای صفکاری این بیمارستان که مبلغ حدود 1,050,000 دلار آمریکایی پیش بینی شده است، متولی حرم امام حسین علیه السلام این مبلغ را تقبل کرده است و این هم همش به برکت وجود آقاست. امیدوارم که خیرین عزیز این بیمارستان را فراموش نکنند. این بیمارستان هدفش خدمت به محرومین است. هدفی جز خدمت در این بیمارستان گنجانده نشده است.